امشب در 24 رزمایش هوایی مشترک اسرائیل و آمریکا برای حمله به اهداف دوردست. رسانه‌های اسرائیلی میگن حمله احتمالی به تأسیسات هسته‌ای ایران هدف این تمرین نظامی بوده. تلاش دولت نتانیاهو برای جلوگیری از فروپاشی تشکیلات خودگردان فلسطینی. کارگروه امنیتی کابینه اسرائیل طرح نخست وزیر رو تصویب کرد. امضای 150 سیاستمدار و نهاد بین‌المللی پای نامه به رهبران جهان در حمایت از توماج صالحی. برای آزادی فوری او دست به کار بشید. و تعلیق دختران دانشجو از تحصیل برای عدم رعایت حجاب اجباری. روزنامه گاردین نوشته فشار سیستماتیک برای اجبار حجاب در دانشگاه‌ها تشدید شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ارتش اسرائیل گفته رزمایش هوایی مشترک رو با نیروی هوایی آمریکا شروع کرده که در اون حمله به اهداف راهبردی در عمق خاک کشوری در فاصله دور از اسرائیل شبیه سازی شده. ارتش اسرائیل در بیانیه گفته این رزمایش در ادامه تمرینات مشترک با نیروی مسلح آمریکا برای تقویت هماهنگی عملیاتی و 1 فروند هواپیمای کیسی 46 آمریکا هم برای سوخت‌رسانی هوایی به جت‌های اسرائیلی شرکت کرده. این هواپیماها تانکر هوایی لقب گرفتن و اسرائیل اونها رو برای حمله هوایی احتمالی علیه اهدافی در ایران ضروری میدونه. اسرائیل تا به حال 4 فروند کیسی 46 سفارش داده و قرار اولی رو حدود 2 سال دیگه دریافت کنه. شهرام خلدی استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو با ماست. آقای خلدی، چطوری این تحولات رو ترجمه میکنید؟ آیا اسرائیلی ها دارن مقدمات یک حمله احتمالی رو مهیا میکنن؟ خدمتتون درود میفرستم جناب فرحزاد و همه بینندگانتون. بله، به نظر میرسه که اسرائیلی ها بسیار جدی در حال آماده کردن خودشون هستند و مشخصاً از حمایت دولت ایالات متحده امریکا و مشخصاً ادمنستریشن و دولت آقای بایدن هم برخوردارن و اجازه بفرمایید خدمت شما. چرا اینو میگید آقای خلدی؟ چرا میگید از حمایت دولت آقای بایدن برخوردارن؟ چون میدونیم که تنش‌ها کم نبوده بین دو دولت. بسیار پرسش نکته سنجانه و مهمی پرسیدید. این سومین رزمایش عمده‌ای هست که از بهمن ماه دارن با هم دیگه انجام میدن و من فقط خیلی سریع براتون گزارش عرض بکنم که در این سفری که من اخیراً به فرانسه داشتم با یکی از افسران بازنشسته ارتش اسرائیل که صحبت میکردم، نگرانی اسرائیلی ها این هست که در صورتی که بخوان اقدامی بکنن علیه جمهوری اسلامی، امریکایی ها رو 100% در طرف خودشون نگه دارن، ولی از سوی دیگه نگران این هستن که عوامل نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه فلسطین و جنوب لبنان اونها رو مورد حمله قرار ندن. در نتیجه اگر دقت بفرمایید در بهمن ماه عملیات رزمایش گسترده زمینی هواییشون رو انجام دادن و دریاییشون رو با ایالات متحده انجام دادن که تمرکزش بر جنوب لبنان و منطقه کرانه غربی و غزه بود و در مرحله دوم دوباره در خرداد ماه این رو تکرار کردن در سطح کوچکتری و اکنون ما می‌بینیم که در سطح بزرگتری انجام شده. و یک نکته دیگه که باید اینجا حتما اضافه بکنم این هست که بعضی از دوستان همکار من به خصوص در واشنگتن این رو میگفتن که چون امریکایی‌ها به موقع هواپیماهای سوختگیری رو تحویل نخواهند داد، ممکن هست که چون این عملیاتی به موقع صورت نگیره و جمهوری اسلامی بتونه به اون تست اتمیش برسه. اینجا به نظر میرسه که همونجوری که پرزیدنت نیکسون در جنگ 1973 هواپیماهای نیروی هوایی آمریکا رو به اسرائیل قرض داد، این احتمال وجود داره که این هواپیماهای سوختگیری قرض داده بشن به اسرائیل برای انجام چنین عملیاتی و امریکایی‌ها به صورت لوجستیکی این رو پشتیبانی میکنن. آقای خلدی، یک درگیری احتمالی بین ایران و اسرائیل گمان نمی‌کنم چیزی شبیه به درگیری مثلا روسیه با اوکراین باشه. اولا دو کشور با هم همسایه نیستن، ثانیاً جمهوری اسلامی میدونیم که بسیاری از کشورهای متحد که با ایالات متحده آمریکا و اسرائیل رابطه دارن رو به شکلی اهداف مشروع میخونه. چقدر نگرانی وجود داره به نظرتون که اگر یک درگیری صورت بگیره به یک درگیری و نزاع محدود ختم نشه و کل منطقه رو در آتش فرو ببره؟ من فکر می‌کنم این نگرانیه که آقای بایدن داره
و این کودتایی که آقای بایدن کرده در ترکیب کسانی که با جمهوری اسلامی دارن مذاکره میکنن به سمت کسانی که بیشتر حالت شاهین معابانه و جنگ طلبانه دارن تا سازش گرایانه به نوعی دشواره بایدن رو در این که جلوگیری بکنه از اینکه اسرائیل ها اقدامی رو که از نظر بایدن خودسرانه محسوب میشه انجام بدن و از طرف دیگه بایدن فراموش نکرده که چگونه خانم کلینتون رأی بسیاری از امریکایی‌های طرفدار اسرائیل رو از دست داد در اون انتخابات بسیار سرنوشت‌سازی که در سال 2016 اتفاق افتاد و آقای بایدن نمیتونه این رو در واقع دست کم بگیره و به نظر من و اینکه نتانیاهو حتما احتیاج به این داره که این ثبات رو در اون منطقه حفظ بکنه. یک نکته دیگه هم خدمتتون عرض بکنم، اسرائیلی‌ها اکنون بسیار نگران هستن و من این رو بر اساس یک منبع مبصر خدمتتون عرض می‌کنم که اگر ابو مازن که از نظر سلامتی در سلامتی خوبی به سر نمیبره بمیره در این مدت مثلا 6 ماه آینده، حماس تمام منطقه کرانه غربی رود اردن رو در دست بگیره و اسرائیلی ها رو در یک منطقه در واقع در یک مرحله تنازع و تشنج خیلی شدید باشون قرار بده که جمهوری اسلامی بخواد ازش سوء استفاده بکنه و یک سلاح اتمی رو آزمایش بکنه. بنابراین شما باید چند تا ما در واقع یک بازی شطرنج دو وجهی رو داریم که هم بایدن و هم نتانیاهو از یک طرف با هم دارن بازی میکنن و هم دارن با بازیگران دیگه توی منطقه باش بازی میکنن و به عقیده من حلقه مفقوده تشنج در خاورمیانه در شرایط فعلی چین و عربستان هستن که باید ببینیم اونها چه نقشی در این مورد بازی کنند. آقای خلی، در ابتدای همین پاسختون یک نکته گفتید که برای من جلب توجه کرد. گفتید کودتایی که آقای بایدن انجام داده و چهره‌های شاهین معابی رو گذاشته در قدرت، اشارتون به چه کسی است؟ آقای آبرامز مشخصاً و نقشی که ایشون دارن بازی میکنن از نظر تعیین راهبردی مسیری که باید این در واقع اون چه که اسمش رو گذاشتن توافق غیر رسمی با جمهوری اسلامی درباره برنامه اتمی جمهوری اسلامی و مسئله‌ای که وجود یعنی فکر می‌کنید ایشون رو سیاست‌گذاری در مورد ایران الان نقش داره بازی میکنه؟ به نظر من نقش داره بازی میکنه و آقای بایدن نمیخواد که هیچ تشنجی از نظر مسئله سیاست خارجی در این 15 ماهی که به انتخابات براش باقی مونده انجام بشه و به نوعی میشه گفتش که داره در واقع سعی میکنه که نظر اون رای دهندگان مستقل آمریکایی که گرایش به راست دارن رو به سمت خودش بیاره که به این ترتیب تضمین بکنه انتخابات خودش رو برای دوره انتخاباتی بعدی که در سال 2024 میلادی قرار اتفاق بیفته. آقای خلدی، همه شواهد حاکی از این هستش که جمهوری اسلامی قصد خودکشی که نداره. بعضی از تحلیلگران و حتی مقامات اسرائیلی هم در این اواخر گفتن که به نظر نمیاد که در این مقطع جمهوری اسلامی به دنبال غنیسازی بیش از 60% اورانیوم و احتمالاً تولید سلاح هسته‌ای باشه. اگر ایران چنین نکنه چقدر موقعیت دشوار خواهد بود برای اسرائیل و احتمالاً ایالات متحده که بخوان یک جانبه اقدامی بکنن؟ به نظر من موضوع این هستش که اونها چجوری صحنه پردازی خواهند کرد برای اینکه توجیه بکنن چون این حمله ای رو و به نظر من میرسه که خود بایدن که در اون زمانی که آقای جورج دابلیو بوش صحنه پردازی حمله به عراق رو انجام داد و توی سنا بود، اون قبلا با این بازی آشنایی پیدا کرده و خیلی خوب میدونه که اگر اسرائیلی ها بخوان حمله بازدارنده‌ای بکنن برای آمریکایی ها و برای دولت بایدن خیلی دشوار خواهد بود که بیاد و علیه اسرائیل یک اقدام انتقام جویانه‌ای در انجام بده. پس بهترین راه حل این خواهد بود که مدیریت بکنه هر اقدامی که اسرائیلی‌ها دارن در این مورد انجام میدن، اگر بتونه. البته سپاسگزارم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو. روزنامه اسرائیلی هارتز نوشته ناپدید شدن الیزابت سورکوف، محقق روس اسرائیلی در عراق، احتمالاً با برنامه هسته ایران مرتبطه و این آدمربایی انگیزه سیاسی داشته. هارتز میگه سازمان کتایب حزب الله که اسرائیل اون رو به ربودن خانم سورکوف متهم کرده به دنبال پول نیست، چون به طور منظم بودجه هنگفتی دریافت میکنه. هارتز نوشته خانم سورکوف ربوده شده تا حکومت ایران یا شبه نظامیان مورد حمایتش به اهداف سیاسیشون
دست پیدا کنند. الیزابت سورکوف زاده روسیه با تابعیت دوگانه روسیه و اسرائیلیه و برای انجام تحقیقات دکترای خود پاییز پارسال به بغداد رفته و خانواده‌اش اعلام کرده و از حدود 4 ماه پیش ناپدید شده. مقاله روزنامه هارتز بعد از گزارش از شرق الاوسط که در اون گفته شده خانم سورکوف احتمالاً به ایران منتقل شده و اسرائیل و تهران با وساطت روسیه در حال مذاکره برای تبادل زندانی‌اند. وزارت خارجه جمهوری اسلامی اما این ادعا رو بی‌اساس خونده. ما برای اظهارات رسانه‌ای منابع رسانه‌ای رژیم صهیونیستی و مقامات این رژیم که با انگیزه‌ها و اهداف مختلف سیاسی اقدام به ایجاد موج رسانه‌ای میکنن ارزشی قائل نیستیم و برای اون پاسخی عملا نخواهیم داشت. این رو در راستای سیاست توأم با موج سازی رژیم صهیونیستی برای اهداف سیاسی تلقی میکنیم. منشه امیر روزنامه‌نگار و تحلیلگر امور اسرائیل از اورشلیم با ما. آقای امیر، بالاخره ایران و اسرائیل روابط دیپلماتیک ندارن. ایران در بازداشت و گروگانگیری شهروندان خارجی سابقه طولانی داره، ولی در مورد اسرائیلی‌ها چنین نکرده. چقدر فکر می‌کنید که واقعاً ایران، جمهوری اسلامی پشت این ماجراست؟ من به این پرسش پاسخ میدم، ولی یکی اصل اساسی رو نباید فراموش کرد که خانم الیزابت در روسیه متولد شده، شهروندی و گذرنامه روسی داشته، با همون گذرنامه به سوریه و عراق سفر کرده، بارها و بارها به هر دو کشور سفر کرده. در آخرین سفرش به مدت چندین هفته در عراق بوده تا ناپدید شده. بنابراین از نظر شرع دیپلماتیک وظیفه اصلی به عهده روسیه است که بیاید و برای نجات شهروند خود فعالیت بکنه و روسیه به ویژه آقای پوتین روابط بسیار دوستانه‌ای با رژیم ایران دارن. رژیم ایران ازشون حرف شنوایی بسیاری داره و یک تقاضای کوتاه از جانب آقای پوتین میتونه باعث آزادی الیزابت بشه. تردیدی نیست. در مورد مطلب از شرق الاوسط که اسرائیل و ایران ممکنه که مبادله بکنن، پرسش اصلی من این است که اسرائیل هیچ زندانی در ایران نداره و تا اونجایی که میدونم هیچ زندانی ایرانی هم در اسرائیل نیست، بنابراین چیزی برای مبادله ندارن. سوم این که این شخصیت جدیدی که در حمله در قبرس گفته میشه که اسرائیل اون رو بوده، گمان زدنی شده که شاید او هدف ایران باشه. ببینید، اولا ما نمیدونیم که اون فرد از ایران خارج شده یا نشده. دومی که نمیدونیم در کجا و توسط کی نگاهداری میشه و اسرائیل هرگز تایید نکرده که یک چنین خبری درسته. یعنی این رو هم باید به نظر ولی مصاحبه شده که رسما پخش کردن مقامات اسرائیلی. بله این هم بازی که از اسرار اسرائیلی است که میگوین این مصاحبه رو از راه دور انجام دادن. جزئیاتش رو نمیگن. ببینید کافیه که یک نفر از ماموران اسرائیلی یا چند نفر برن منزل اون آقا و تهدیدش بکنن و قانعش بکنن که در برابر دوربین اعتراف بکن و این نخستین بار نیست که اسرائیل چنین اقدامی رو در داخل ایران و در تهران کرده. از یک قاچاقچی بین المللی در تهران رفتن خونش، گفتن ما میدونیم که تو چه ارتباطات تروریستی با حکومت ایران داری، اعتراف بکن، اسرار رو فاش بکن. فیلم گرفتن و بعد سالم از اونجا خارج شدن. چطوری این کار رو کردن مسلماً افشا نمی‌کنن و بر اساس همون اطلاعات از اون قاچاقچی بود که شبکه تروریستی حکومت ایران در استانبول که قصد ربودن یک دیپلمات بازنشسته اسرائیلی رو داشت با شکست روبرو شد و میت ترکیه
تونست 8 نفر رو دستگیر بکنه. اولین بار نیست که اسرائیل این کار رو میکنه. ولی آقای امین، همونطور که خودتون دارید اشاره میکنید خیلی رازآلوده بسیاری از این اتفاقات دیگه. طبیعتا ما نمیدونیم. مقصودم این هستش که ممکنه واقعا یک شهروند ایرانی هم در اسرائیل باشه که ما الزاما در موردش اطلاع نداریم، ولی با فرض اینکه کسی الان در اسرائیل باشه، چقدر محتمل میبینید چنین مذاکره رو با توجه به اینکه دو طرف مستقیما که طبیعتا با هم صحبت نمیکنن، چقدر پیچیده خواهد بود و چقدر چیزی هستش که به نظرتون جمهوری اسلامی سراغش بره؟ بله، ببینید اسرائیل در سالهای اخیر یک تجربه تلخ آموخته و اون این است که هر بار به مبادله تروریست ها و زندانیان نظامی و غیره دست زده، همیشه اشتهای طرف مقابل رو بیشتر کرده. مثلا اسرائیل برای آزادی گیلاد شلیت یک سرباز ساده خودش آمد و 1001 تروریست فلسطینی رو به درخواست حماس آزاد کرد و همون بخشی از این افراد دوباره آمدن اسرائیلی کشتن. بنابراین ما الان در وضعیتی قرار داریم که 2 شهروند اسرائیلی در دست حماس در نوار غزه هستند. یک اسرائیلی اتیوپیایی تبار که میگن بیماری روانی داشته و عمدن از مرگ گذشته، و یک جوان مسلمان عرب بدوی اسرائیل که با اسب با خانوادهش دعوا کرده، با اسب رفته وارد غزه شده. الان 8 سال از این جریان میگذره و اسرائیل حاضر نشده خواسته های حماس رو بپذیره. بنابراین دولت اسرائیل بعید میدونم که بیاید و به یک حکومت غاصبی که خواهان نابودی اسرائیل هست امتیازاتی بده و در برابرش کوتاه بیاد. بنابراین کل جریان رو من غیر ممکن میدونم، ولی این نگرانی شدید در اسرائیل وجود داره که فرد روبوده شده خانم الیزابت، من مطمئنم نیستم که خبر اسرائیل درست باشه که کتایب حزب الله او رو بودن. ببینید بیش از 96 گروه شیعه در عراق وجود دارن. معلوم نیست که این حتما کتایب بوده. نگرانی اسرائیل این است که اگر درست باشه اونها به ایران او رو منتقل کردن و این اولین باری نیست که چنین نگرانی در اسرائیل بیان میشه، به خاطر اینکه ما حدود 22 سال پیش رون ارد کمک خلبان اسرائیلی به دست گروه مسلحی در جنوب لبنان افتاد که اسرائیل احتمال داد که به ایران منتقل شده، ولی هیچ وقت این خبر تایید نشد. یعنی اسناد و مدارکی به دست نیامد که واقعا در ایران باشه. بنابراین کل خبرها بسیار مبهمه، قضیه بسیار بحرانج. نخست وزیر و رئیس جمهوری ترکیه عراق گفتن که ما این رو دنبال میکنیم. دولت ترکیه حاضر است که خدمات خودش رو در اختیار طرفین قرار بده و بعید میدونم که در شرایط کنونی به حکومت ایران حاضر به گفتگو با اسرائیل باشه یا اسرائیل بیاید و گفتگویی رو با حکومت ایران انجام بده. در مورد احتمال حمله اسرائیل به تأسیسات اتمی ایران هم اگر وقتی باقی بمانه و بپرسید من مایلم که توضیحاتی بدم. موضوع مصاحبه‌مون نبود ولی چون اشاره کردید گمان می‌کنم که مشتاق در موردش حرف بزنید. خیلی کوتاه اگر بفرمایید ممنون میشم. بله، ببینید الان ایران در وضعیت بسیار حساسی قرار داره و بسیار گفته شده که در آستانه آزمایش اتمی قرار داره. این رو من بعید میدونم و در مورد احتمال حمله نظامی اسرائیل به ایران هم اون رو هم بسیار بعید میدونم، به خاطر اینکه الان روابط اسرائیل با ایالات متحده به مرحله نمیخوام بگم تیرگی ولی شکراب جدی شده. در اسرائیل وضع از نظر سیاسی و اجتماعی یکم متزلزل شده و حزب الله لبنان داره یک مشکلاتی رو برای اسرائیل ایجاد میکنه و چون خامنه‌ای هم هنوز دستور تولید بمب رو نداده،
بسیار بسیار بعید میدونم که در شرایط کنونی اسرائیل آمادگی داشته باشه یا مایل باشه که به حکومت ایران حمله بکنه. در مورد هواپیمای سوختگیری هم باید بگم اون هواپیمای مدرن بسیار پیشرفته‌ای که قرار اسرائیل بهش نیاز داره برای حمله به ایران، این قراره که 4 سال دیگه به اسرائیل تحویل داده بشه، نه فردا و نه پس فردا. ولی اگر تفاهمی بین اسرائیل و ایالات متحده ایجاد بشه درباره عملیات نظامی در حکومت ایران، این امید و احتمال هست که دولت آمریکا سلاح‌های مورد نیاز رو که خیلی اساسیه برای انجام حمله در اختیار اسرائیل قرار بده. ممنونم از شما. منشه امیر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر امور اسرائیل از اورشلیم با ما. کارگروه امنیتی کابینه اسرائیل پیشنهاد مطرح شده بنیامین نتانیاهو با هدف جلوگیری از فروپاشی تشکیلات خودگردان فلسطینی رو تصویب کرده. دفتر نتانیاهو گفته در این طرح از تشکیلات خودگردان فلسطینی خواسته شده از تحریک به خشونت دست بکشه و همینطور ساخت و ساز غیرقانونی در کرانه باختری متوقف بشه. این طرح پیشنهادهایی برای ایجاد ثبات در تشکیلات خودگردان فلسطینی داره که شامل ایجاد مناطق صنعتی در کرانه باختری میشه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، تناقض عجیبی است نه؟ از یک طرف اسرائیلی‌ها همین هفته پیش به جنین حمله کردند، دولت خودگردان فلسطین رو عملاً تضعیف کردند، خود اسرائیلی‌ها در حال شهرک‌سازی‌های غیرقانونی هستند در کرانه غربی و از طرف دیگه دولت حرف از این میزنه که میخوان تشکیلات خودگردان فلسطینی رو تقویت کنند. خب به نظر من تنها راه حلیه که اسرائیل الان داره، چون که یک اکتور سیاسی منطقی هم باید همین کارو بکنه، چون که در مقابل جهاد اسلامی و حماس شما حکومت درسته، حکومت پیر و حکومتیه که از 2006 الان ما انتخاباتی ندیدیم در حکومت الان فلسطین و میدونیم خب بعد از اینکه 2006 حماس انتخابات پارلمانی رو برد، محمود عباس به نظر من ترس از دست دادن قدرتش، یعنی نه تنها محمود عباس، حتی جانشینان محمود عباس، کسایی که الان کاندید هستن جای محمود عباس رو بگیرن، اونها هم کسایی هستن که دور و بر 70 سال سن دارن. محمود عباس بیش از 80 ساله، یعنی یک سرکل، یک گروهی از پیرانی که قدرت فلسطین رو گرفتن، قدرت حکومت فلسطین رو گرفتن، ولی و انتخابات هم نداشتن. با این اوضاعی که داریم وصل می‌کنیم، هم از نظر اقتصادی هم نتونستن به مردم فلسطین خدمت کنن، از نظر فساد اداری، فساد اقتصادی، حتی حقوق کارمندان هم رو نمیتونن بدن و حتی بودجه‌ای هم که برای حکومت فلسطین می اومد، پارسال داشتیم که 30% از بودجه‌ای که دونرها یا کسایی که کمک می‌کردن به فلسطین بودجهشون هم کم شده. با این اوصاف باز هم این حکومت بهترین گزینه است برای فلسطین، نه تنها برای فلسطین، حتی برای کشورهای عربی، برای عربستان و کشورهایی که میخوان رابطه بهتری با اسرائیل داشته باشن. و در مورد این توضیحاتی که دادید که میخوان یک پروسه‌ای رو جلو ببرن، به نظر من اینجا باید دقت کرد به همون برنامه‌ای که چین هم داره. شاید اشتباه نباشه که بخوایم بگیم خب همون پروژه‌ای که شی جین پینگ در مورد صحبت کرده که میخواد، ایتون باشه چند هفته پیش بود، تقریبا 4 هفته پیش بود، در مورد این صحبت کردیم که محمود عباس دیدار داشت با شی جین پینگ و قبلا هم در سفر شی جین پینگ به عربستان این دیدارها صورت گرفته بود که شی جین پینگ علاقه داره که بیاد این مشکل تاریخی رو در خاورمیانه حل کنه. ولی بعد از سفر محمود عباس به چین، چیزی که جالبه اینه که شی جین پینگ یک پروژه ساختن داره، ساختاری داره که ممکن 4 تا پروژه داره در وست بنک یا در کرانه باختری، میخواد این چنین پروژه‌ای رو شروع کنه و به نظر من این صحبت‌های امروز اسرائیل دور از اون پروژه چین نیست و اینجا پشت پرده چه صحبت‌هایی با چین صورت گرفته. می‌دونیم روابط اقتصادی بین چین و مخصوصا از طرف از تولیدات ماشین و تولیدات خودرو بیشتر، این روابط بین اسرائیل و چین خیلی گرمه. ممکنه یک روابطی هم اینجا به وجود بیاد، بجز اون مورد اولی که گفتم، یک اپشن منطقی برای اسرائیل حمایت از همین حکومت پیر و فرسوده محمود عباس هست. ولی این بیشتر شبیه مسکن میمونه تا درمان، نه تا چه اندازه اسرائیلی‌ها میتونن روی این مسکن حساب بکنن.
چیزی که الان هست در مورد حتی در درگیری‌های جنین هم دیدیم، مردم بیشتر خواستار این رفاه هستن، خدمات هستن، چیزی که دولت فلسطین نتونه برای مردم احیا کنه. از نظر مثلا همون صحبتایی که داشتیم در مورد آمار بیکاران، جوانانی که بیکارن در چنین اردوگاه‌هایی، اگر بخوان تزریق کنن چنین پروژه‌های ساختن و کانستراکچرینگ رو تو وست بنک یا تو همون کرانه باختری، اگه بتونن پول بیشتری کمک کنن، اینجا اگه فرصت کاری برای جوانان به وجود بیاد، اینجا ممکنه، خب در تمام مطالعات گروه‌های میلیشیایی ما در مورد میکنیم که بیشتر جوانان بیکار جذب چنین گروهایی میشن، بیشتر خشونت اونجایی بیشتره که فقر بیشتره. اگه بتونن این فقر رو که خیلی سخته ولی باز هم نمیشه گفت کاملا غیر ممکنه، امکانش رو داریم. ولی چیزی که الان جالبه، خب میدونیم یکی از شخصیت‌های اصلی و کشورهای اصلی که داره بودجه که حکومت فلسطین رو تامین میکنه آمریکاست. ولی چیزی که الان بایدن در صحبتاش با فرید زکریا داشت خیلی جالب بود که الان میگه خب به خاطر اینکه شکست حکومت فتح، همون میدونیم گروه فتح الان محمود عباس رهبریشو داره در قدرت در فلسطین، شکست اونها هم باعث این اوضاع شده و فلسطین و حتی دولتی که میدونیم بایدن تا الان راضی نشده با نتانیاهو دیداری داشته باشه، حتی اون هم داره میگه خب تقصیر این دولت راست و افراطی اسرائیل نیست. ولی به نظر من باز هم اگه بیاد و بودجه و پروژه هایی به خاطر همین درگیری که در جنین وجود داشت، این باعث میشه یک به نظر من پروژه مهمیه که برای اسرائیل رو این کار کنه. ولی اینکه چقدر موفق خواهد بود برمیگرده به اینکه به نظر من حتی حماس هم به خاطر اینکه اگه انتخاباتی صورت بگیره و دولت فلسطین بتونه اون مشکلات اقتصادی و رفاهی مردم رو تامین کنه، اینجا شاید حماس هم به حمایت کشورهای عربی که مثلا عربستان که امکان دیدارش با مقام‌های عربستانی وجود داشت در آخرین سفری که داشتن، ولی گفتن برای زیارت حج رفتن، اگه کمک رو از عربستان بگیرن، اینجا میتونه رقابت به وجود بیاد بین گروه‌های فلسطینی که کدومشون بیشتر میتونه به مردم خدمت کنه و اینجا میشه گفت امیدی وجود خواهد داشت برای اینکه اوضاع بهتر بشه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. صدور حکم 6 سال و 3 ماه حبس برای توماج صالحی، خواننده معترض ایرانی، در دادگاه بدوی واکنش‌های زیادی داشته. بیش از 150 سیاستمدار و نهاد بین‌المللی با امضای یک نامه خطاب به رهبران سیاسی جهان از جمله رئیس جمهوری آمریکا، دبیرکل سازمان ملل و نخست وزیر بریتانیا خواهان آزادی فوری و بی‌قید و شرط او شدند. وکیل توماج گفته این حکم برای اتهام فساد فی الارض صادر شده و توماج از اتهامات توهین به رهبری و ارتباط با دول متخاصم تبرئه شده. به گفته روزا اعتماد انصاری، موکلش همچنین به 2 سال ممنوعیت خروج از کشور، 2 سال محرومیت از تولید موسیقی و 2 سال شرکت در دوره‌های مدیریت رفتار محکوم شده. شبنم خسروی، دختر خاله توماج صالحی، ساعتی پیش در برنامه تیتر اول به همکارم نیوشا سارمی گفت خانواده توماج به هیچ عنوان این حکم رو قبول نمی‌کنه. من به شما بگم این یک پیروزی اوله برای ما، برای که امکان حکم اعدام بود برای توماج و تمام کارهایی که کردیم و صدای توماج بودیم در خارج ایران و هموطنان عزیز که در داخل ایران بودن، به ما اجازه دادن که این حکم اعدام رو برداریم و این حکم تبدیل شد به یک حکم برای 6 سال و 3 ماه. این یک پیروزی اولیه برای ما، ولی ما ابداً با این حکم موافق نیستیم و همون جور از همون روز اول که گفتیم ما آزادی بی قید و شرط توماج رو می‌خواهیم. توماج نمی‌باید حتی 1 ثانیه در انفرادی باشه، نمی‌باید زیر شکنجه باشه. توماج هیچ گناهی نکرد و تمام این اتهامایی که بهش میزنن همشون دروغه، همشون روی توییت، روی آهنگاش و اگر بخوام بگیم که اتهامی بزنیم به مردم روی توییت، باید بگم که نصف ایران باید بشه زندان برای تمام توییت هایی که میبینیم و همه این اتهام الکیه. ما البته خوشحال هستیم برای که این یک پیروزی اوله، ولی جنگ ما ادامه داره. شبنم خسروی بود، دختر خاله توماج صالحی. CNN میگه با توجه به تحولات تازه در ارتباط با سازمان مجاهدین خلق، ممکنه آینده این گروه در حاله از ابهام
قرار بگیره. CNN نوشته شاید تلاش‌های دیپلماتیک جمهوری اسلامی در فشارهای تازه علیه این گروه نقش داشته. در این گزارش آمده که اتفاقاتی مثل حمله پلیس آلبانی به اردوگاه سازمان مجاهدین خلق و محدودیت موقت برای برگزاری تظاهرات در پاریس شاید نتیجه فشارهای حکومت ایران باشه. CNN میگه از نظر بعضی ناظران سیاسی این اتفاقات تازه احتمالاً نشانگر رویکرد جدید دولت‌هایی که پیشتر حامی این گروه بودند. همکارم سمیرا قراره اینجا در استودیو با ماست. مجاهدین با چالش‌های این چنینی ناآشنا نیست. در عراق داشتن، قبلتر از اون در فرانسه داشتن، ولی به هر حال هنوزم بعد از نزدیک 40 سال یکی از اپوزیسیون منسجم و مهم جمهوری اسلامی هستن، فارغ از میزان محبوبیتشون. چقدر این گزارش CNN منعکس کننده واقعیت روی زمین هست؟ همینطوره. این بیش از 6 دهه، یعنی 60 سال شاید بشه بگیم، بیش از 60 سال که با این اتفاقات مواجه هستند، با دگرگونی ها، بالا پایین رفتن های سیاسی مواجه بودند. اون چیزی که CNN داره میگه اتفاقهای اخیر رو گرفته، حمله پلیس آلبانی به کمپ اشرف 3 و یک منع کوتاه مدتی که برای برگزاری تظاهرات در پاریس دولت فرانسه وضع کرد، این دوتا رو گرفته و شروع کرده با چندین تحلیلگر صحبت کرده و با 2 نفر حداقل از اعضای خود سازمان مجاهدین خلق یا سخنگوی شورای ملی مقاومت که بازوی سیاسی سازمان مجاهدین خلق است و بر اساس این صحبت‌ها و این نظرات و با توجه به اون 2 رویداد آمده این مقاله رو نوشته. راجع به این صحبت می‌کنه که ممکنه که آینده سازمان مجاهدین خلق با توجه به این اتفاقات اخیر در حاله از ابهام قرار گرفته باشه. یکی از کارشناسانی که با CNN صحبت کرده میگه که به این شکل نیست که به این فکر کنیم سازمان مجاهدین خلق از بین رفتنیه، این اتفاق نخواهد افتاد، برای اینکه همین در 6 دهه تاب و توان داشته جلوی تغییرات سیاسی، ولی ممکنه ضعیف‌تر بشه. یکی از دلایلی هم که بهش اشاره میشه در این مقاله و کارشناسایی که CNN به سراغشون رفتن بهش اشاره میکنن، بحث عادی‌سازی روابط دیپلماتیک بین عربستان سعودی و جمهوری اسلامی ایران هست و از این منظر این کارشناسان میگن که این نزدیک شدن ایران و عربستان ممکنه روی حیات و ممات سازمان مجاهدین خلق تأثیر بگذاره و خب میدونیم که جمهوری اسلامی بارها عربستان رو ملامت کرده به خاطر حمایت‌هایی که از مجاهدین خلق میکنن. مجاهدین خلق این حمایت‌ها رو رد میکنن، انکار میکنن. در سال 2016 ترکی الفیصل که پیشتر سفیر عربستان بود در بریتانیا در آمریکا، در یک از نشست‌های مجاهدین حاضر شده بود و اونجا گفته بود که من هم دلم میخواد سقوط جمهوری اسلامی رو ببینم. این رو خیلی جمهوری اسلامی مبنا قرار داد برای اینکه بگه که اینها فرزند ناخلف عربستان سعودی هستن. این کلمات رو ما زیاد از سوی جمهوری اسلامی شنیدیم. حالا بحثی که اینجا داره مطرح میشه خبر نیست، اینها تحلیله، اینه که ممکنه این مسائل، این نزدیک شدن ایران و عربستان تأثیر بگذاره روی آینده مجاهدین خلق. ولی خیلی اوقات تو این سالها به 6 دهه اشاره کردی، حالا من مقصودم بعد از انقلاب بود، اینا تغییر شکل دادن. یعنی اگر یادت باشه موقعی در عراق بودن حتی تجهیزات سنگین نظامی داشتن، تانک داشتن، ماشین‌های زرهی داشتن. بعد از حمله آمریکایی‌ها و بعد از مذاکراتی که صورت گرفت بیشتر نقش سیاسی بازی کردن. در یک دوره همینجا در واشنگتن دی سی به عنوان یک سازمان تروریستی شناخته شده بودن. بعدها دوباره از طریق وکلاشون با چانه‌زنی‌های سیاسی موفق شدن اسم خودشون رو در بیارن. مقصودم این هستش که چالش‌های این چنینی اولین بار نیست که باش روبرو میشن. تغییر شکل زیاد دادند. بعد از رفتنشون به آلبانی توافقی که به هر حال امضا کردند که حالا دولت آلبانی بعد از حمله‌ای که کرد به اون توافق ارجاع میده و میگه که اون توافق رو اینها نقض کردن. در اون توافق قرار بوده فعالیت سیاسی انجام ندن و اون چیزی که دولت آقای راما سخنگوی دولت آلبانی داره عنوان میکنه اینه که اینها دست به اقدامات غیر قانونی و خرابکارانه، یعنی این 2 تا صفتیه که به کار بردن، دست به این اقدامات زدن و نقض کردن توافق رو. در نتیجه ما الان داریم به کمپ اشرف 3 حمله میکنیم. تغییر ماهیت، تغییر شکل شاید بهتر باشه تا ماهیت زیاد دادن. درسته
درسته. اما خب در حال حاضر حضورشون در آلبانی هم این بحث این توافق رو که داریم میکنیم، این توافق که توافق 6 ماه گذشته نیست، این توافق سالهاست که اونجاست. ولی چرا دولت آلبانی الان تصمیم گرفت که اینها دارن اون توافق رو نقض میکنند؟ اگر نقض میکردن که 2 سال پیش هم داشتن نقض میکردند. بسیاری معتقدند که حملات سایبری که جمهوری اسلامی در سال 2022 مشخصا سال گذشته همین زمان الان سالگردش هست به آلبانی کرد بی تاثیر نبود. بسیار آلبانی رو به هم ریخت حملات جمهوری اسلامی. 95% خدمات دولتی که آلبانی به شهروندانش ارائه میده از طریق اینترنت هست، از گواهینامه گرفته تا پرداخت جریمه، پرداخت قبض. 95% خیلی زیاده. بعد از اینکه این اتفاقات افتاد و جمهوری اسلامی اون حمله ماه ژوئیه 2022 رو انجام داد، البته یک حمله نبود، در یک بازه زمانی زیادی این حملات رو انجام داد، دولت آلبانی حتی صحبت از این کرد که من بیام آرتیکل 5 ناتو رو فعال بکنم، یعنی دولت من، مملکت من، شهروند من تحت بمباران حتی قرار گرفته. البته خب این فعالسازی آرتیکل 5 هرگز زیر عنوان حمله سایبری فعال نشده، این دفعه اول هست. ولی خب آلبانی از نظر این حملات سایبری بسیار تحت فشار بود. شاید حمایتی که اگر ایالات متحده در این زمینه ازش کرد سبب شد که تشویق بشه بره به این سمت که حمله بکنه. نکته که وجود داره در مقاله CNN که حالا با شاهین قبادی هم صحبت کردن، سخنگوی شورای ملی مقاومت در پاریس، اون هم بهش اشاره میکنه، میگه که این دولت ها افتادن به دنبال سیاست دلجویی از جمهوری اسلامی و آرام کردن جمهوری اسلامی و معتقدند اعضای شورای ملی مقاومت یا سازمان مجاهدین خلق که دول غربی و اروپایی در حال حاضر در یک موقعیت قرار گرفتند که دوست دارند آرام کنن جمهوری اسلامی رو. برای این آرام کردن هم دارن از سازمان مجاهدین خلق استفاده میکنند و این حمایت رو دیگه دولت‌های غربی از سازمان مجاهدین خلق نمی‌کنند، چون معتقدند که الان فضای ایجاد شده که مثلا با جمهوری اسلامی راجع به مسائل هسته‌ای بخوان صحبت بکنن. این برداشتی که اعضای سازمان مجاهدین خلق دارند و معتقدند که خب اگر حمایت مثلا آمریکا نبود از آلبانی، از اقدام آلبانی، این اتفاق صورت نمی‌گرفت. چند ساعت بعد از اینکه اون حمله صورت گرفت، فرداد وزارت خارجه یک بیانیه منتشر کرد و گفت که ما از آلبانی در انجام تحقیق، بررسی و رسیدگی به یک پرونده حمایت میکنیم. از حمله حمایت نکردن، ولی گفتن که دولت آلبانی متحد نزدیک ما، عضو ناتو، اگه تصمیم گرفته یک پرونده وجود داره و بعد بره دنبالش، برای این دنبال رفتن هم بعد حمله کنه، ما ازش حمایت میکنیم. و خب یه انتقاداتی دارن که در این 2-3 سال متوجه سازمان مجاهدین خلق کردن، دولت بایدن اونها رو هم مجددا فهرست کردن. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو. به گزارش گاردین دست کم 60 دانشجوی دختر در ایران بعد از اعتراضات در ارتباط با حجاب اجباری از تحصیل محروم شدند. گاردین با 9 دانشجوی تعلیق شده صحبت کرده که بعد از محرومیت از دانشگاه به دلیل رعایت نکردن حجاب اجباری حالا نگران سرنوشت تحصیلیشون هستند. این روزنامه به نقل از این دانشجویان نوشته حراست دانشگاه‌ها با خشونت به خوابگاه‌ها یورش میبرند، برای اونها در دانشگاه جلسات محاکمه میذارن، اونها را از تحصیل تعلیق میکنن و یا به خاطر به اشتراک گذاشتن پست در شبکه‌های اجتماعی در حمایت از معترضان اونها رو تهدید به اخراج میکنن. سمیرا حقوقی، فعال مدنی از اتاوا با ماست. خانم حقوقی، چقدر گزارش گاردین در ارتباطاتی که در شبکه‌های اجتماعی یا مستقیم با تهران و شهرهای دیگر دارید منعکس کننده واقعیت هست؟ سلام. این اطلاعات بسیار مستند هست و این فقط محدود به همین انقلاب اخیر نیست و بس پس از آن، قبل از اون هم در تمام سوشال میدیای دانشجویان، دانشگاه‌ها، حراست و بخش رهبری، یعنی بخشی که تحت نظر علی خامنه‌ای هست، در هر دانشگاهی مستقر و دخالت‌های بسیار زیادی رو می‌کردن و تفحص‌های زیادی رو در سوشال میدیا و فضاهای مجازی دانشجویان می‌کردن و اونها رو تهدید می‌کردن. یعنی این محدود به این
زمان اخیر نیست، ولی مسلما در زمان اخیر خیلی بیشتر شده و برای حجاب اجباری هم که خب همیشه در دانشگاه‌ها به بدترین شکل ممکن در سطح جامعه میتونیم بگیم در دانشگاه‌ها داشته این حجاب اجباری منعکس می‌شده ادامه داره و دانشجویان رو دچار آزار و اذیت قرار میدن، حراست و بقیه مسئول دانشگاه. این نبرد رو ببرن ولی جنگ رو باختن اینطور نیست، برای اینکه خیلی از تصاویری که الان این روزها از شهرهای مختلف ایران به خصوص پایتخت داره میاد شگفت انگیزه واقعا. فروشگاه‌ها رو می‌بینیم، مراکز خرید بزرگ رو می‌بینیم، خیابون‌های عادی رو می‌بینیم، نه فقط هم در مورد شمال تهران، در مناطق دیگر تهران هم این تصویر هستش که بخش قابل توجهی از زنان و دختران بدون حجاب اجباری در خیابون‌ها هستند. بله دقیقاً. جمهوری اسلامی این پدیده اجتماعی رو متوجه نمیشه که گردش به عقب وجود نداره در جامعه‌ای که رنگ و بوی آزادی رو چشیده دیگه به عقب بر نمیگرده و حجاب اجباری رو قبول نمیکنه. نه در دانشگاه‌ها و نه در سطح جامعه جمهوری اسلامی اقبالی برای برگردوندن حجاب اجباری نداره، اما به واسطه اینکه سمبل جمهوری اسلامی این حجاب اجباری است و حکومت اسلامی رو با حجاب و با سرکوب زنان به رسمیت میخواست بشناسه و نشون بده در جوامع بین الملل، خب دست و پاهای بیشتری هم میزنه. ولی خب ما میتونیم امیدوار باشیم و خوشبختانه پدیده‌های اجتماعی عقبگرد ندارن و جمهوری اسلامی دست و پای اضافه میزنه. ممنونم از شما. سمیرا حقوقی، فعال مدنی از اتاوا. دیروز سالگرد حمله به کوی دانشگاه تهران بود. 24 سال پیش گروهی از لباس شخصی‌های هوادار حکومت به خوابگاه دانشجویان حمله کردند و یکی از بزرگترین اعتراضات دانشجویی رو در ایران شکل گرفت. در این حادثه صدها نفر بازداشت شدند و برخیشون سالها در زندان موندند. شماری از شهروندان هم کشته یا ناپدید شدند. پیشتر با جواد منتظری، عکاس و خبرنگاری که در این حادثه حضور داشت گفتگو کردم و از او پرسیدم آیا لحظاتی در این حادثه بود که به این نتیجه رسیده باشه که دوره دیگری در عرصه سیاسی ایران شروع شده؟ من بالای یه داربست ایستاده بودم برای اینکه بتونم از بالا عکاسی کنم جلوی سردر دانشگاه تهران. خب روزی که انصار حزب الله از سمت چهارراه ولیعصر حمله میکردن به دانشجوها، من برای اینکه این تصویر رو داشته باشم رفتم بالای یه داربست تا اینکه یهو دیدم که دانشجوها شروع کردن به شعار مرگ بر خامنه‌ای. اولین بار بود. خب اولین بار بود من گوشم میشنید مرگ بر خامنه‌ای، یعنی اون مجسمه‌ای که از خامنه‌ای ساخته بودن توی اون لحظه برای من فرو ریخت. خب من اونجا احساس کردم که ما وارد یه فضای دیگه ای داریم میشیم دیگه. از اینجا یه اتفاق دیگه ای خواهد افتاد. جواد منتظری بود، عکاس و خبرنگاری که در زمان حادثه کوی دانشگاه در روزنامه خرداد کار میکرد. بخش کاملتر این گفتگو رو در بخش دوم برنامه 24 امشب میبینید. امروز در بخش دوم به ماجرای حمله به کوی دانشگاه مفصل میپردازیم. رئیس جمهوری ترکیه میگه در صورتی که اتحادیه اروپا با پیوستن کشورش در این اتحادیه موافقت کنه، ترکیه هم از عضویت سوئد در ناتو حمایت میکنه. رجب طیب اردوغان که این سخنان رو در آستانه نشست ناتو مطرح کرده، خواستار از سرگرفته شدن مذاکرات پیوستن ترکیه به اتحادیه اروپا شده. آقای اردوغان گفته آمریکا رو هم از تصمیم خودش مطلع کرده. اردوغان گفته ابتدا مسیر عضویت ترکیه رو هموار کنید، ما هم راه عضویت سوئد رو در ناتو باز میکنیم. و اسویچ باشباکان ایله اول بیاین راهو برای ترکیه تو اتحادیه اروپا هموار کنیم تا ما هم راه عضویت سوئد تو ناتو رو باز کنیم، همونطور که برای فنلاند انجام دادیم. من دیشب این موضوع رو با رئیس جمهور آمریکا مطرح کردم و تو پایتخت لیتوانیا هم دوباره روی این موضوع تاکید میکنم. همونطور که میدونین تصمیم نهایی این مورد در اختیار مجلس ترکیه است و پیش از تصمیم شورای ملی نمیتونیم اقدامی انجام بدیم. محمد قائدی، مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو با ما. آقای قائدی، این بحث امروز و دیروز نیست. ترکیه سالها به جد دنبال عضویت در اتحادیه اروپا بود، بعدها که عملاً به دیوار سفت خوردن تقریبا ناامید شده بودند. چقدر الان این تلاش دوباره دولت ترکیه برای عضویت در اتحادیه اروپا رو ممکن می‌بینید؟ سلام به شما و درود به مخاطبین برنامه وقت بخیر.
درست فرمودید، از دهه 60 میلادی ترکیه با پیمان آنکارا تلاش کرد که به اون جامعه اقتصادی اروپا بپیونده. اگر بخوایم سیر تاریخیش رو ببینیم، در دهه 80 تحت رهبری آقای اوزال خیلی بیشتر تلاش کرد و بعد دوباره از 2005 مذاکرات رو آقای اردوغان شروع کرد. خیلی سعی کردن که اصلاحاتی که اتحادیه اروپا ازشون میخوان در حوزه‌های سیاسی، اقتصادی و فرهنگی انجام بدن، ولی همچنان درهای اتحادیه اروپا روشون بسته است. خب موضوعات مختلفی اتحادیه اروپا از اینها خواسته. مثلا در حوزه سیاسی توجه بیشتر به حقوق اقلیت‌ها، مسئله کردها رو دارن باید این مسئله رو به شکل مسالمت‌آمیز حل کنن، مسئله قبرس رو دارن باید به شکل مسالمت‌آمیز حل کنن، در به اصطلاح بحث اقتصادی باید اصلاحاتی رو انجام بدن. اما من فکر می‌کنم مهمترین مسئله‌ای که ترکیه با اتحادیه اروپا داره و در گذشته جدی‌تر بوده، شاید الان یه مقدار کمرنگ‌تر شده، بحث اینه که اتحادیه اروپا مجموعاً 440-50 میلیون نفر جمعیت داره. کشورهای اروپایی همه در حد 5 میلیون 10 میلیون نفر هستن. آلمان بزرگترین کشوری که 83 میلیون جمعیت داره. ترکیه به تنهایی 87 میلیون جمعیت داره و این جمعیت مسلمانه. در گذشته این نگرانی خیلی وجود داشته که اگر ترکیه به اتحادیه اروپا بپیونده، اون بافت فرهنگی اتحادیه اروپا رو به هم میزنه که مبتنی بر یک دموکراسی سکولاره و در ارزش‌های مسیحی ریشه داره. بنابراین من فکر می‌کنم این مسئله همچنان وجود داره، اما در این حال اتحادیه اروپا خیلی به ترکیه وابسته است، یعنی نمیتونه ترکیه رو کنار بذاره و نمیتونه بپذیره. وابستگیش هم در حوزه مثلا گاز هست. الان ترکیه داره گاز LNG به اروپا صادر میکنه، به خصوص بعد از جنگ اوکراین این نیاز اروپا به گازی که از طریق ترکیه صادر میشه خیلی بیشتره. و موضوع بعد بحث مهاجرینه. اتحادیه اروپا در واقع خیلی نیازمند اینه که ترکیه جلوی مهاجرین رو در خاک خودش بگیره و اینا نرسن به اتحادیه اروپا. بنابراین یک وضعیت بسیار پیچیده‌ایه و نکته جالب اینه که ترکیه در واقع خنجر شانگهای رو هم بر گلوی اتحادیه اروپا گذاشته. یعنی الان عضو در واقع شریک بحث و گفتگوی شانگهای هست ترکیه و خیلی تهدید میکنه، میگه اگر که ما رو وارد اتحادیه نکنید ما میریم در واقع توی بلوک چین و ایران و روسیه در شانگهای عضو میشیم. به بعضی از گره‌ها اشاره کردید که گره‌های بزرگی است همین موضوع مهاجرین. خب اگه مثلا مرز ترکیه بخواد باز بشه با اتحادیه اروپا، خیلی راحت‌تری مهاجرین طبیعتاً به کشورهای دیگر اروپایی خواهند رفت. بحث دموکراسی، بحث کردها، بحث حقوق اقلیت‌ها، همجنسگرایان، خب اینا بحث‌های جدی هست، چیزی نیستش که توی یه روز و دو روز و یک هفته و یک سال حل بشه. چقدر فکر می‌کنید که آقای اردوغان داره به مرگ میگیره که اروپایی‌ها به تبع راضی بشن و یه سری امتیازات بهش بدن؟ من فکر می‌کنم دقیقاً چیزی که میگی درسته. یک مقاله خیلی طولانی من نوشتم با عنوان در واقع بازی پیچیده ترکیه در جنگ اوکراین. در اون مقاله من شرح دادم مفصل که چجور آقای اردوغان سیاست خارجی که انتخاب کرده خیلی سیاستیه که من در راستای منافع ملی ترکیه واقع گرایانه، عمل گرایانه میدونم، اما بعضیا با برچسب‌های منفی مثل منفعت طلبانه یا ماکیاولیستی برچسب میزنن. اگه بخوام خیلی مختصر چند تا حرفتون رو قطع بکنم، الان خبر فوری رویترز داد که ترکیه با عضویت سوئد موافقت کرد. بسیار عالی. خب پس احتمالاً امتیازگیری بوده دیگه، مطمئنا ترکیه که فردا عضو اتحادیه اروپا نمیشه. هواپیمای F-16 رو داره از آمریکا تحویل میگیره. تحریم هایی که نظامی سوئد و فنلاند بعد از حمله 2019 ترکیه گذاشته بودن از روش برداشته شده. از هر امتیازی که تونسته گرفته برای اینکه به این در واقع راضی بشه به این نقطه. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن، اینجا در استودیو با ما. و همونطور که بهتون گفتم دوباره تکرار میکنم، لحظاتی پیش خبرگزاری رویترز گزارش داد که ترکیه با عضویت سوئد در پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو موافقت کرده. این علیرغم اعتراضات قبلی ترکیه بود و تلاش این کشور برای عضویت در اتحادیه اروپا. کریستوفر نولان، کارگردان مشهور و محبوب آمریکای انگلیسی، با اوپنهایمر به سینماها برمیگرده. فیلمی که بر اساس زندگی جی رابرت اوپنهایمر، فیزیکدان نظری و پدر بمب اتم ساخته شده که نقش اصلیش رو کیلین مورفی بازی میکنه. نولان علاوه بر کارگردانی، وظیفه تهیه کنندگی و نویسندگی فیلم رو هم بر عهده داشته. این فیلم بر اساس کتاب پرومته آمریکایی پیروزی و تراژدی اوپنهایمر نوشته کای بورد و مارتین جی. شروین شکل گرفته و اولین فیلم نولان با عنوان درام زندگی نامه‌ای. تو این فیلم 3 ساعته بازیگرانی مثل مت دیمن، رابرت دانی جونیور و امیلی بلانت هنرنمایی میکنن. کار تولید و انتشار فیلم اوپنهایمر با بودجه حدود 100 میلیون دلار توسط کمپانی یونیورسال پیکچرز انجام شده. کریستوفر نولان میگه فیلم اوپنهایمر یک داستان دراماتیکی که جنبه‌های مختلفی داره.
داستان اوپنهایمر یکی از دراماتیک ترین داستاناییه که میشناسم و جنبه‌های مختلفی داره که اونو خیلی جذاب میکنه. فکر کردم که تماشاگر رو به اونجا ببرم و با این شخصیت‌ها تو اون اتاق باشیم، چون اونا باید این تصمیمات وحشتناک رو میگرفتن که دنیایی رو که ما اکنون در اون زندگی میکنیم تعریف میکنه. چه رویداد دراماتیک قابل توجهی برای جذب تماشاگران. اوپنهایمر قراره کمتر از 2 هفته دیگه روی پرده سینماها بره، یعنی حدود 2 هفته پیش از سال روز انداختن بمب اتم روی هیروشیما. بخشی از این فیلم رو با هم ببینیم. بعد میدونم فیلم صامت بوده باشه. نصحت بادی نویسنده و منتقد سینما از استانبول با ماست. خانم بادی، آقای نولان معروف است به کارهای خارق‌العاده‌ای که در سینما میکنه، نوآوری‌هایی که داره. در این مورد خاص دیدم گزارش‌هایی که گفته شده خیلی اتفاقاً از فناوری‌های کامپیوتری استفاده نکرده. اجازه بدید من در تایید حرف شما اشاره بکنم به صحنه‌ای از فیلم پرستیژ ساخته کریستوفر نولان که در اون صحنه از مایکل کین درباره شغلش سوال میشه و کین میگه من مبتکرم، یک شعبده باز. من میخوام این تعبیر رو درباره کریستوفر نولان به کار ببرم. به نظرم نولان یک شعبده بازه که تلاش میکنه در هر فیلمش با جادو مخاطبانش رو غافلگیر بکنه و اونها رو به وجد و هیجان بیاره. به همین دلیل در واقع هر وقت که فیلم تازه‌ای از نولان اکران میشه، بحث‌های جدی پیرامون فیلمش بین مخالفان و موافقان در بر میگیره که خب الان قراره این دفعه در فیلمش چه کار خارق‌العاده‌ای انجام بده. همینطور که میدونید نولان از فیلم‌های ارزان، کوچک و شخصی مثل ممنتو و تعقیب شروع کرد و بعد سر فیلم بیخوابی بود که به فیلمسازی استودیویی روی آورد و بعد از اون در واقع فیلم‌های بلکباستری و پرهزینه و پرودکشنش مثل سگانه بتمن، دانکرک و تنت و میان ستاره‌ای شروع شد. اوپنهایمر در واقع در ادامه این فیلم‌های پرودکشن و پرهزینه‌ش که با اطلاعاتی که ما راجع به فیلم به دست آوردیم فیلم طولانی ترین اثر نولان به حساب میاد و در واقع اون صحنه‌های مربوط به انفجار بمب اتمی به شکل واقعی فیلم برداری شده و در واقع از جلوه‌های ویژه استفاده نشده. موضوع فیلم هم که همینطور شما اشاره کردید خب موضوع جنجالی پیرامون نابغه فیزیک و اوپنهایمر سازنده بمب اتم و باید ببینیم در این فیلم نولان دست به چه کارهای خارق‌العاده‌ای زده. خانم بادی، به نظر میرسه که برخلاف چند فیلم اخیرش خیلی موضوع انتزاعی رو انتخاب نکرده. چطور می‌بینید این تغییر روی کردشون؟ ببینید درباره فیلم اگر بخوایم صحبت بکنیم میدونیم که ماجرا از اینجا شروع میشه که در آغاز جنگ جهانی دوم امریکا متوجه میشه که آلمان در حال پیشرفت برای ساخت بمب اتمیه و خب به طور طبیعی امریکا نمیخواد رقیبش به چنین سلاح قدرتمند و خطرناکی دست پیدا بکنه و در سال 1942 اوپنهایمر به عنوان مدیر پروژه منهتن استخدام میشه، با یک تیم برجسته از دانشمندان فیزیک مشغول ساخت بمب اتم میشه و نتیجه این دستاورد خارق العاده در واقع بمباران اتمی هیروشیما و اون فاجعه تراژیک و تلخ در ژاپنه که خب بعد از جنگ تأثیر بسیار مخربی بر خود اوپنهایمر میذاره، افسرده و پشیمون میشه و حتی اون جمله معروف رو میگه که من خودم مرگ شدم ویرانگر دنیاها و مخالفتش رو با ساخت بمب اتم اعلام میکنه. حالا باید ببینیم که نولان در این فیلم آیا میتونه بحث‌های جدی و عمیقی پیرامون تناقضات و پیچیدگی‌های دستاوردهای علمی بشری ارائه بده و نشون بده که هر چیزی که در خدمت قدرت قرار بگیره میتونه سویه‌های خطرناک و ویرانگری پیدا بکنه و حتی علم که قرار جهان بهتری رو برای بشریت بسازه میتونه به ابزاری در راستای جنگ افروزی، قدرت طلبی و سلطه‌گری و کشتار جمعی تبدیل بشه.
به هر حال هرچند همیشه نولان با اون جنبه‌های اعجاب‌انگیز و حیرت‌آور فنی و بصریش ما رو در واقع متحیر و مبهوت کرده، اما همواره علاقه داشته که به اون لایه‌های تیره و تار و درونی انسان نفوذ بکنه و احساسات، اخلاقیات، امیال و درونیات پنهان انسان رو مورد واکاوی قرار بده. به نظرم توی این فیلم داره تلاش میکنه که اون تناقضات درونی و اون چالش‌های پنهانی که اوپنهایمر به عنوان یک دانشمند با خودش درگیر بوده و تجربه کرده رو به نمایش بذاره و اینکه چطور اون دستاورد علمیش منجر به فاجعه بشری شد. خودتونم اشاره کردید مقصودم بیشتر این بود که در این فیلم‌های اخیرش مثل همین تنت یا اینسپشن تخیلی بودن طبیعتاً، ولی خب خیلی المان‌های فلسفی درش بود، خیلی ذهن رو قلقلک میداد. الان به نظر میاد که وارد یک ژانری شده در این فیلم جدیدش که به واقعیت و به تاریخ معاصر نزدیکتر هست. چقدر این پوست اندازی او هست یا فکر میکنید که همون مسیر قبلیشه؟ من چون فیلم رو ندیدم دقیقاً نمیتونم تحلیل بکنم که در واقع چه اتفاقی داره میفته. خب ما با یک درام زندگی نامه مواجه هستیم، ولی با توجه به سابقه و پیشینه‌ای که از نولان سراغ داریم احتمالاً اینجا هم باز با همون بازی‌های زمانی، نفوذ در هزارتوی درونی شخصیت‌ها مواجه هستیم و من فکر میکنم در واقع هرچند با یک داستان رئال و واقعه تاریخی مواجه هستیم، اما نولان همچنان اون کارهای عجیب و غریب که جز مؤلفه های سینماشه تکرار میکنه. ممنونم از شما. نصرت بادی، نویسنده و منتقد سینما از استانبول با ما. ممنونم که بیننده برنامه 24 قسمت اولش بودید. همونطور که در طول برنامه گفتم در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به موضوع پویه دانشگاه خواهیم پرداخت که 24مین سالگردش هست. خبر فوری که لحظات پیش داشتم رو هم دوباره براتون تکرار میکنم. بعد از اختلافات سیاسی سرانجام ترکیه پذیرفت که سوئد هم به پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو بپیونده. ممنونم که بیننده برنامه بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید همینجا در واشنگتن دی سی به پایان میبریم.